عوض نمودن ماه در اکسل. برای این حجره های لازمه را انتخاب میکنیم. از قسم главное найти и выделить رو زیر میکنیم. بعد زمینی، بعد در قسم найти می نویسیم نقطه 09 نقطه заменить на نقطه 10 نقطه заменить все. راه دیگرش انتخاب میکنیم. با واسطه گرچه کلاویش کنترل H رو زیر میکنیم. найти заменить پیدا میشود. باز می نویسیم مثلا 10 ماهگی رو با 11 ماهگی. заменить все. همش عوض شد. اگر ما به نقطه عوض کنیم خطا می شود. یک بار می سنجیم. کنترل H 11 ماهگی رو 11 заменить на 12. خیلی که دیدید در اینجا تاریخی روز هم عوض شد. 09 10 12 باز 12.